बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पंचतन पॉइंट टीवी की जानिब से कुछ दिन पहले कोरोना वायरस पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का दिया हुआ दुआ का तोहफ़ा नशर किया गया था, जिसे आयतुल्लाह उल उज़्मा सैयद मोहम्मद रज़ा हुसैनी आमली ने भी अपनी एक वीडियो बयान में बताया है। आइए सुनिए वो क्या कह रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन मिन अलआन इली लिक़ाइ यौमिद्दीन। مناسب دیدم که خب ادعیه عامه‌ای وارد شده است در باب نزول مشکلات و بلایا و اینها، ولکن در خصوص این مرض واگیر که در سابق تعبیر میشد به وبا و طاعون که از امراض واگیر هست، دعایی است از رسول اکرم که مرحوم سید علی خان کبیر که این علامه بزرگوار رضوان الله علیه در یکی از آثارشان این دعا را بیان فرمودند که روزی در محضر رسول اکرم صلوات الله سلام علیه یکی از اصحاب عرض کرد در زمان حضرت عیسی مردم مبتلا شده بودند به مرض واگیر که اونجا تعبیر میکردن به طاعون و وبا. حضرت فرمودند خب چه کردن؟ البته حضرت برای حضرت واضح هست، اما این که برای اینکه مطلب برای همگان روشن بشود نحوه سوال و جواب طرح قضیه فرمودند. لذا فرمودند چه شد؟ عرض کردن که افلاطون ملزم شد برای اینکه مردم را مداوا کنند. بعد فرمودن حضرت که خب چه نتیجه اون مداوایشان شد؟ در جواب عرض کردن که نتیجه این شد که از روزی که ایشان شروع کرد به مداوا کردن مردم، همه اون افراد مبتلا از دار دنیا رفتن و مردن. حضرت در اینجا به فکر فرو رفتن و سر به سجده گذاشتن. در اون سجده عرضه داشتن که خدایا اگر در امت من این وبا پیدا شود مردم چه کنند؟ رحمت للعالمینند، رؤوفن به امت خودشان. و نتیجه این تقاضایی که از حق تعالی کردن این شد که طبق نقل ایشان جبرائیل نازل شد و عرضه داشت یا محمد خداوند تبارک و تعالی سلام میرساند و میفرمایند که این دعا را به امتتان تعلیم کن که هر که یک بار این دعا را بخواند خداوند تبارک و تعالی او را و اهل و عیال او را از این بلای این مرض واگیر مسون و محفوظ می‌دارد. حالا بنده این دعا رو میخوانم و انشاءالله کسانی که میشنوند و به هر حال این صوت بنده به اونها میرسد این دعا را بخوانن، انشاءالله به برکت نفس شریف رسول گرامی اسلام که این دعا را تعلیم فرموده اند، انشاءالله این بلا و بلیه از امت اسلامی بالاخص مردم کشور عزیز ما ایران و سایر مردمانی که مبتلای به این قضیه شدن برطرف بشود. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم انی اسألک باسمائک یا مؤمن و یا مهیمن یا عزیز و خلصنا من الطاعون و الوبا یا الله یا الله یا الله. الامان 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 یا خالق و یا رازق یا دائم خلصنا من الطاعون و الوبا یا الله یا الله یا الله. الان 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 یا جبار و یا غفار یا ستار خلصنا من الطاعون و الوبا یا الله یا الله یا الله. الامان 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 یا ذا النعمت السابقه یا ذا الکرامت الظاهره یا ذا الحجة الناطقه خلصنا من الطاعون و الوبا یا الله یا الله یا الله. الامان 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 یا مالکا لا یرام یا عزیزا لا یوام یا قائما لا ینام خلصنا من الطاعون و الوبا یا الله یا الله یا الله. الامان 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 یا دائما لا یزول یا عالما لا ینسا یا باقیا لا یفنا خلصنا من الطاعون و الوبا یا الله یا الله یا الله.
الامان الامان الامان. یا حیا لا یموت، یا صمدا لا یطعم، یا غنیا لا یفتقر، خلصنا من الطاعون والوبا. یا الله یا الله یا الله. الامان الامان الامان. یا ارحم من کل رحیم، یا اعلم من کل علیم، یا احکم من کل حکیم، یا اقدم من کل قدیم، یا اعظم من کل عظیم، یا اکرم من کل کریم، خلصنا من الطاعون والوبا. یا الله یا الله یا الله. الامان الامان الامان. یا من هو فی سلطانه قوی، یا من هو فی ذاته قدیم، یا من هو فی علمه محیط، یا من هو فی عزته لطیف، یا من هو فی لطفه شریف، یا من هو فی ملکه غنی، خلصنا من الطاعون والوبا. یا الله یا الله یا الله. الامان الامان الامان. یا من هو الیه یهرب العاصون، یا من هو علیه یتوکل المتوکلون، یا من هو یرغب الیه الراغبون، یا من هو الیه یلتجئ الملتجئون، یا من هو الیه یفزع المذنبون، خلصنا من الطاعون والوبا. یا الله یا الله یا الله. الامان الامان الامان. و اسألک باسمائک یا عالم و یا قائم، یا حاکم و یا قاسم، یا عفو و یا غفور، یا شکور و یا صبور، یا ودود و یا رؤوف، یا غیور و یا قیوم، یا سمیع و یا سریع، یا رفیع و یا شفیع، یا بدیع و یا واسع، یا مقسط و یا حفیظ، یا مغیث و یا مقیت، یا محیی و یا ممیت، خلصنا من الطاعون والوبا. یا الله یا الله یا الله. الامان الامان الامان. یا خالق النور، یا نورا قبل کل نور، یا نورا بعد کل نور، یا نورا فوق کل نور، یا نورا مع کل نور، خلصنا من الطاعون والوبا. یا الله یا الله یا الله. الامان الامان الامان. یا من هو قوله حق، یا من هو ذکره حلو، یا من هو انسه لذیذ، یا من هو ملکه قدیم، یا من هو عطاؤه شریف، یا من هو فعله لطیف، یا من هو امره حکم، یا من هو عذابه عدل، خلصنا من الطاعون والوبا. یا الله یا الله یا الله. الامان الامان الامان. یا من هو فی الامور قدرته، یا من هو فی القبور فضله و قضاؤه، یا من هو فی القیامة حکمه، یا من هو فی الموقف هیبته، یا من هو فی العقوبة عدله، یا من هو فی النار عذابه، یا من هو فی الجنة رحمته، خلصنا من الطاعون والوبا. یا الله یا الله یا الله. الامان الامان الامان. اللهم انی اسألک یا اول الاولین و یا آخر الاخرین، یا من هو ارحم الراحمین، خلصنا من الطاعون والوبا. یا الله یا الله یا الله. الامان الامان الامان. اللهم انی اسألک بحق هذه الاسماء ان تصلی علی محمد و آل محمد، یا من هو انت الذی نجیت ابراهیم من النار و جعلتها علیه بردا و سلاما، یا من هو انت الذی کشفت الضر عن ایوب و وهبت له اهله و مثلهم معهم رحمة من عندك و ذکرى للعابدین، یا من هو انت الذی نجیت یونس من بطن الحوت اذ نادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین، یا من هو انت الذی سمعت نداء زکریا و وهبت له فی الکبر غلاما زکیا، یا من هو انت الذی مننت علی موسی و هارون و نجیتهما و قومهما من الکرب العظیم، یا من هو انت الذی اخرجت یوسف من الجب و السجن، یا من هو انت الذی رددت علی یعقوب بصره بعد ان ابیضت عیناه من الحزن، یا من هو انت الذی نجیتنا من شر الطاعون والوبا و آفات الدنیا و تجیرنا من عذاب القبر و تنقذنا من سؤال القیامة و سلمنا من النار و ادخلنا الجنة برحمتك یا ارحم الراحمین. خداوند تبارک و تعالی انشاءالله به حق این اسماء حسنای حق،
این مریضی و این مرض را که مصری هست از جمیع مردم عالم بالاخص مسلمین و خصوصا مردم ایران برطرف بفرماید. خداوند تبارک و تعالی اون کسانی که به این مرض از دار دنیا رفتند غریق بهار رحمت و مغفرت خودش قرار بدهد، به بازماندگان اونها صبر و اجر عنایت بفرماید. خداوند تبارک و تعالی ارواح اون گذشتگان را با ارواح شهدا و صلحا بالاخص مرحوم امام رضوان الله علیه با شهدای کربلا محشور بفرماید. خداوند تبارک و تعالی آرامش روحی و امنیت روحی و امان روحی را نصیب همه مردم بالاخص بازماندگان این کسانی که از دار دنیا رفته‌اند عنایت بفرماید و جهت تعجیل در فرج حضرت بقیت الله العظمی عجل الله تعالی فرجه الشریف صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجه. توصیه بنده این است که علاوه بر این که افراد در منازل خودشان این دعا را بخونن جهت اینکه بیمه بشن از این مرض، حتی کسانی که مبتلا شدن در بیمارستان ها هستند این دعا را به یک نحوی به اونها برسانن که اونها این دعا را بر زبانشون جاری کنن که انشالله به برکت اسماء الله در این حالی که مداوا میشوند از طرف پزشکان محترم، خداوند تبارک و تعالی که مؤثر حقیقی هست شفا را بر جانهای اونها برساند و همه اونها از این امراض شفا پیدا کنن इंशाअल्लाह। नाज़रीन, अगर आप ये दुआ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे कमेंट में यूट्यूब का लिंक दिया गया है, उसकी डिस्क्रिप्शन में जाकर आप ये दुआ डाउनलोड कर सकते हैं। शुक्रिया।